دختری که فیلم رسواییش پخش شد. با من رضا پورکنن شنیدن نکسون پلاس همراه باشید. سلام و وقتتان بخیر. به یکی دیگر از ویدیوهای شنیدنی نکسون پلاس خوش آمدید. داستان دختر فریب خورده که با زندگیش بازی شده است. داستان کاملا حقیقی از یک دختر در زندان زنان کابل که چند مدت پیش در رادیوی آرمان مواصلت کرده بود. دختری در رشته روانشناسی مشغول تحصیل بود. 3 خواهر داشت که یکی از آنها در رشته حقوق تحصیل میکرد. 2 خواهر دیگر دوران راهنمایی را پشت سر میگذاشتند. پدرشان کراچی کوچک میوه فروشی داشت که از خون عرق خود غذایی کسب میکرد تا هزینه تحصیل دخترانش را بپردازد. از میان دخترانش یک دخترش استثنایی بود. بسیار باهوش و زیرک و نیز خوش اخلاق. و گونه‌ای که هم صنفی‌هایش برای دوستی با او با هم رقابت می‌کردند. خودش داستان زندگیش را چنین تعریف می‌کند: روزی از روزها که پس از پایان درس از پانتون خارج می‌شدم، ناگهان جوانی زیبا با قامت رعنا و لباس پرارزنده روبرویم آمد. چنان به من می‌دید که گویا سالهاست مرا می‌شناسد. با بی‌توجهی برا هم ادامه دادم، اما رهایم نمی‌کرد و قدم زده پشت سرم حرکت می‌کرد. با صدای آرام و کودکانه گفت: به خدا دوستت دارم، عاشقتم، مدت هاست به تو می‌اندیشم، می‌خواهم با تو ازدواج کنم، شیفته اخلاقت شدم. به سرعتم افزودم، قدم‌هایم می‌لرزید و عرق از پیشانیم سرازیر شده بود. تاکنون با چنین صحنه‌ای مواجه نشده بودم. ترسیده به خانه رسیدم و آن شب تا صبح صحنه‌ای که اتفاق افتاده بود را مرور می‌کردم. روز بعد هنگام خروج از پانتون دوباره او را دیدم، در حالی که لبخندی زیبا بر لبانش نقش بسته بود. در مقابلم ایستاد و سخنان عاشقانه دیروزش را تکرار کرد. دوباره با بی‌توجهی راه خانه را در پیش گرفتم، اما رهایم نمی‌کرد. نهایتاً نامه‌ای به سویم انداخت و راه بازگشت را در پیش گرفت. دستانم می‌لرزید، دلهره داشتم. پس از چند دقیقه کشمکش با درونم بالاخره نامه را برداشتم. نامه‌ای مملو از جملات عاشقانه و همچنین حاوی معذرت خواهی به خاطر اعمال نسنجیده‌اش. نامه را پاره کردم و در سطل کثافات انداختم. دیری نگذشت که صدای زنگ تلفن را شنیدم. زنگ تلفن را جواب دادم، خودش بود. میخواست بداند نامش را خواندم یا نه. گفتم: اگر میخواهی پا از گلیمت فراتر بگذاری، خانواده‌ام را خبر میکنم، و تلفن را قطع کردم. ساعتی نگذشته بود که بار دیگر زنگ آمد. قسم میخورد که هدفش پاک است و قصد ازدواج دارد. میگفت بازمانده یک خانواده ثروتمند است و شاهزاده رویاهایم خواهد شد. برایم قصه بلورین خواهد ساخت. قلبم نرم شد و باب سخن با او را آغاز کردم. روزها گذشت، از سخن گفتن با او خسته نمی شدم. همواره به تلفنم نگاه می کردم به امید اینکه صدای زنگش آرامم کند. پس از پایان وقت پانتون لحظه های طولانی منتظرش می ماندم تا ببینمش. روزی از روزها که از پانتون خارج شدم، ناگهان روبروی پانتون دیدمش. از خوشحالی می خواستم پرواز کنم. داخل موترش شدم تا پارک های شهر را دور بزنم. چنان عاشق و شیفتش بودم که هیچ اراده ای از خود نداشتم. تمام حرفهایش را باور داشتم، به ویژه وقتی میگفت
تو پری قصه هایم هستی و بی تو نمیتوانم زندگی کنم. چنان احساس خوشبختی میکردم گویی که خوشبخت تر از من در دنیا کسی نیست. روزی از روزها که تاریک ترین روز زندگیم بود با آینده‌ام بازی کرد و رسوای هر دو جهانم کرد. طبق معمول داخل موترش شدم تا شهر را دور بزنیم، اما مرا به خانه‌ای برد که کسی در آن زندگی نمی‌کرد. با هم خلوت کردیم و گفتیم و شنیدیم و خندیدیم. در آن هنگام حدیث رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم را فراموش کردیم که فرمودند هیچ زن و مرد نامحرمی با هم خلوت نمی کنند مگر اینکه شیطان سومین آنهاست. ولی شیطان مرا اسیر خود کرده و با عشق این جوان فریفته بود. تا به خود آمدم دیدم قربانی هوسرانیش شدم و گوهر پاکدامنیم را از دست دادم. دیوانه‌وار فریاد زدم با من چه کردی؟ گفت نترس، من همراهت ازدواج میکنم. چطور؟ در حالی که با من عقد نکردی؟ گفت به زودی مراسم عقد را برگزار میکنیم. دیوانه‌وار روانه خانه شدم. پاهایم به زور مرا تحمل میکرد. آتشی در درونم شعله میزد. دنیا در مقابل چشمانم تار شده بود. به شدت میگریستم. چنان روحیم را باخته بودم که به ناچار پس از مدتی پاهنتور را هم رها کردم. هیچ یک از اعضای خانواده نمیدانستند که قصه چیست. روزها یکی پس از دیگری میگذشت تا اینکه روزی تلفنم زنگ آمد. بله، خودش بود. زنگ تلفن را جواب دادم. میگفت باید ببینمت. خوشحال شدم. تصور کردم میخواهد فامیلش را به خواستگاری من روان کند. به ملاقاتش رفتم. در اولین لحظه که با چهره ترش رویش مواجه شدم بلافاصله گفت و ازدواج فکر نکن. میخواهم بدون هیچ قیدی با من زندگی کنی، همان گونه که من میخواهم. ناخودآگاه سیلی محکمی به صورتش زدم و گفتم ای پس فطرت، فکر میکردم میخواهی اشتباهات را جبران کنی، اما میبینم بسیار انسان پست هستی. گریان کرده از موترش پیاده شدم که ناگهان گفت یک لحظه صبر کن. ناگهان متوجه شدم یک فیلم ویدیو را در دست دارد. با صدای بد فریاد زد با این فیلم نابودت میکنم. گفتم چیست؟ گفت بیا با هم برویم خودت ببین. رفتم و فیلم را تماشا کردم. دنیا بر سرم چپه شد. تمام آنچه بین ما گذشته بود را مخفی فیلم برداری کرده بود. فریاد زدم ای پس فطرت. گفت دوربین مخفی همه چیز را ضبط کرده. بهتر است تسلیم شوی وگرنه نابودت میکنم. به شدت گریه کردم و چون آبروی خانواده‌ام در میان بود به ناچار تسلیم شدم. تا به خود آمدم اسیر دستانش شده بودم و مرا از مردی به مرد دیگر پاس میداد. در مقابل آن پول زیادی دریافت میکرد و چنین بود که زندگیم به کار زشت کشیده شد، در حالی که خانواده‌ام از همه چیز بیخبر بودند. دیری نگذشت که فیلم پخش شد و به دست بچه کاکایم افتاد. خبرش چون بمبی در شهر ما صدا کرد و قصه رسوایم سراسر شهر را پیچاند. برای حفاظت از جانم از خانه گریخته و از دید همه مخفی شدم. پس از مدتی فهمیدم که خانواده‌ام در شهر دیگری کوچ کردند تا بلکه این لکه ننگ را از پیشانی خود پاک کنند. قصه ما نقل مجالس شده بود و فیلم رسواییم میان جوانان دست به دست می شد. آن جوان ناپاک مرا چون عروسکی بازی میداد تا اینکه تصمیم گرفتم انتقام بگیرم. روزی از روزها که مست و بی خود بود از فرصت استفاده کردم و چاقو را در قلبش فرو بردم و به زندگی ابلیسیش پایان دادم. اکنون پشت میله های زندان خاری و ذلت را تحمل می کنم و به گذشته خود می اندیشم که چگونه نابودش کردم. با آن قصری که با شیشه ساختم
غافل از اینکه با سنگ کوچک شکسته خواهد شد. هر وقت به یاد آن فیلم میافتم احساس میکنم دوربین ها مرا زیر نظر دارند. داستان زندگی خود را نوشتم تا عبرتی باشد برای همه دختران جوان، تا اینکه فریب سخنان زیبا و پیام‌های عاشقانه جوانان شیطان صفت را نخورند. خواهرم، داستان زندگی نابود شدم را برایتان نوشتم. پدرم با حسرت از دنیا رفت. تا آخرین لحظه زندگیش میگفت نمیبخشمت. عزیزان، قدر زندگیتان را بدانید. هرگز فریب حرف‌های کسی را نخورید. قدم به قدم بر راه درست گام بردارید. نظر شما در این مورد چیست؟ لطفا نظرتان را در کامنت با ما به اشتراک بگذارید. با تشکر که تا آخر این ویدیو با ما همراه بودید. جهت اطلاع از ویدیوهای جدید روزانه ما چنل نکس وان پلاس را سابسکرایب کنید. تا ویدیوهای دیگر، خدا نگهدار.